تا حالا شده وقتی میخوای بری مدرسه یا دانشگاه حس کنی خسته‌ای، تمرکزت کم شده یا اعتماد به نفست پایینه؟ شاید فکر کنی مشکل کلاس یا استاده، اما حقیقت اینه که مشکل از آماده نبودنه. امروز قراره بهت یاد بدم چطور با برنامه‌ریزی درست، تغذیه مناسب، خواب کافی و ذهنیت مثبت با انرژی و اعتماد به نفس کامل وارد کلاس بشی و روزت رو عالی شروع کنی. بخش اول، شب قبل از مدرسه یا دانشگاه. 1. خواب کافی و منظم. خواب کافی باعث میشه مغزت آماده یادگیری باشه، تمرکزت بالا بره و انرژی داشته باشی. هر شب داخل 1 ساعت مشخص بخواب و حتی آخر هفته هم تغییرش نده. این کار نظم بدن و ذهنت رو حفظ میکنه. 2. آماده کردن وسایل و لباسا. شب قبل کیف، کتاب و لوازم ضروری آماده کن، اینطوری صبح اصلا استرس نداریم. انتخاب لباس مرتب و خوش استایل هم اعتماد به نفست رو بالا میبره و همین که دیگران بهتر بهت نگاه میکنن. 3. تغذیه سبک و مفید برای صبح. شب قبل غذای سبک بخور تا صبح راحت بیدار بشی. صبحونه‌های شامل پروتئین، میوه و نان سالم انرژی و تمرکزت رو بالا میبره، مثل تخم مرغ، پنیر، میوه یا شیر و غلات. بخش دوم، صبح قبل از خروج. 1. بیداری با انرژی. حداقل 30 تا 45 دقیقه قبل از رفتن بیدار شو تا وقت کافی برای دوش گرفتن، صبحونه و آماده شدن داشته باشی. 2. تمرین کوتاه اعتماد به نفس. جلوی آینه بایستین و چند تا جمله مثبت به خودتون بگین. من آماده‌ام، من توانایی اینو دارم و امروز روز فوق‌العاده‌ایه. حرکات کششی کوتاه و نفس عمیق هم کمک میکنه بدن و ذهن سر حال بشن. 3. انتخاب جای مناسب در کلاس. نشستن ردیف اول تمرکزت رو بالا میپره و بهت کمک میکنه فعال باشی و درس رو بهتر یاد بگیری. جای مناسب و مرتب در کلاس باعث میشه حس نظم و اعتماد به نفس بیشتری داشته باشی. بخش سوم، طول روز مدرسه یا دانشگاه. 1. تغذیه در طول روز. میان وعده سالم همراه داشته باش. میوه، مغزها یا ساندویچ کوچیک انرژیت رو ثابت نگه میداره و تمرکزت رو بالا میبره. 2. تمرکز و تعامل فعال. سر کلاس یادداشت بردار، سوال بپرس و فعال باش. این باعث میشه ذهنیتت قوی بمونه و اعتماد به نفست بالا بره. 3. ظاهر و استایل مرتب. لباس و ظاهر مرتب حس خوبی بهت میده و دیگران هم بهتر نگات میکنن. حتی یه تغییر کوچیک توی استایل باعث افزایش اعتماد به نفس میشه. 4. استفاده از زمان بین کلاس‌ها. 5 تا 10 دقیقه برای مرور درس‌ها، نوشیدن آب یا نفس عمیق وقت بذار. این زمان کوتاه انرژی و تمرکزت رو حفظ میکنه. 5. تمرین مثبت اندیشی روزانه. در طول روز چند لحظه برای فکر کردن به چیزهای خوب و موفقیت‌ها وقت بذار. این باعث میشه استرست کم بشه و تمرکزت بالا بره. بخش 4، شب قبل از خواب و مرور روز. قبل از خواب یادداشت کن چه کاری رو خوب انجام دادی و چه چیزی میخوای فردا بهتر باشه. یه تمرین ذهنی بردارم. یه جمله انگیزشی برای فردا بنویس. مثلا من تلاشمو میکنم تا فردای عالی داشته باشم. مدیتیشن کوتاه یا نفس عمیق قبل خواب باعث آرامش ذهن و آماده شدن برای یک روز موفق میشه. با خواب کافی، تغذیه سالم، آماده سازی وسایل، ظاهر مرتب و ذهنیت مثبت میتونی هر روز با انرژی، تمرکز و اعتماد به نفس کامل وارد مدرسه یا دانشگاه بشی. حالا تو بهم بگو کدومی که از این کارها رو از همین امروز شروع میکنی؟ توی کامنت ها برام بنویس تا با هم مسیر موفقیتت رو بسازیم. و دوست عزیزم فراموش نکن که حتما کانال رو سابسکرایب کنی.